مرچ سرخه، دیشب گاو کاکا بادنجان دزدی شده و من این موضوع را بررسی می کنم و از تو سوال می کنم دیشب تو کجا و همراه کی بودی؟ من چی بفهمم که گاو کاکا بادنجان کجاست؟ من شب پیش زردک بودم و از آنجا مستقیم خانه رفتم و میتونین از زردکم پرسان کنین. تو به من یاد نتی. پرسان از هر دوی شما می کنم. بریم پیش زردک که از زردک هم پرسان کنیم. به چایخانه ما خوش آمدید ای قهرمانان بوزرگ. چوب بشی لوده، ما قهرمان نیستیم. کوچالو قهرمان است. گاو کاکا بادنجان دزدی شده. زردک بچیم، بگو دیشب کجا بودی؟ گفتنش خوبم نیسته ولی پرسان کردین. بازم میگم دیشب در بغل مادر اولادا بودم. خیلی خوب خوابم رفتم و صبح بیدار شدم. زردک بچیم تو یک گپ میزنی، سرخدگ گپ میزنه. قبلا شک داشتم حالا مطمئن شدم. حالا ثبوت ندارم اما هر وقت بخواهم قومندانی ماینو به سوالها جواب میدین. قومندان صاحب، من همراه مادر کوچالو میریم مزار برای 1 هفته. چند روز بعد عروسی کوچالو است. فکر میکنم هتل رو هم قید کردند. کاکا بادنجان شما هیچ تشویش نکنین. راحت بورین مزار. تا آمدن شما حساب گاو شما را حل میکنم.